تو. خوب گوش کن ببین چی میگم. زیر آرامگاه قبرستون یه زیر خاکیه. اونو برداری اسمم بیاری بار تو بسی. گرفتی؟ نه آقا. خودشه. خودی کنچه. اینو تو زیزنه؟ اول از همه میری تو این مدرسه اسمت می‌نویسی. صافایسین هر جا راتون نده دیوار میرین تو؟ ما اینجا واسه ثبت نام کسی پول نمیگیریم. شغل پدر. آقا بابام رفته. بابای ما حبسه. به چی؟ مرده. آقا بابا مام رفته. اونجا یه علامته. اون علامت به ما میگه جای زیر خاکی کجاست. اگه کسی بو ببره بد میشه. همه رو تقصیر توه. چی؟ زیر خاکی که پیدا کردم با سهم حسابتون رو میدم. چرا دی کردی؟ وایس ببینم. بیا. علی میدونی اصلا داری چی کار میکنی؟ آقا غلط کردیم آقا. سر کلاس آقا که اشتباه بد کردیم نیست. آقا.